السلام علیکم دوستای عزیز، خوش آمدین به درس ششم سلسله آموزش های C++ به لسان دری. در این ویدیو موضوع ما conditional statements است. conditional statements جملات شرطیه را میگه که در C++ ما چند نوع جملات شرطیه داریم. یعنی اگر بخوایم ما به کد خود یک شرط ببندیم باز از جملات شرطیه استفاده میکنیم. و جملات شرطیه اولین جملهش که به نام if است. if اگه گفته use the if statement to specify a block of code to be executed if the condition is true. یعنی block of code ایمان داره که از اینی براکت تا به اینی براکت که هر کود دی بین از این نشته است او را block of code میگه، یعنی یک مجموعه از کود ها. و از طریق if statement ما میتونیم که یک شرط ببندیم به برنامه خود، به یک پروگرام خود و برش بگیم که اگر شرط درست بود یک بلاک از کود بر ما چی کنه؟ ران کنه. اینجا یک نوت در داده گفته then that if in lower case or upper case will generate error. یعنی که ما باید if چه قسم نشته کنیم که با حروف خرد نشته میشه، ولیکن اگر ما با کلان نشته کنیم بازو چی میکنه؟ error برام میده. یعنی باید سنتکس درست باشه. و سنتکسش که است؟ سنتکسش اینمی است، یعنی if نشته میکنیم کندیشن. دیگه کندیشن هر چی شده میتونیم که دو ولیو را، یعنی ولیو ها را ما تست کنیم و یا هم وریبل ها را که if نشته میکنیم بعدا در بین قوس کندیشن چی شده میتونه که آیا ما کندیشنی شده میتونه که ما میتونیم همزمان دو ولیو را، یعنی دو تا عدد ما میتونیم که مقایسه کنیم و یا هم وریبل که میدونی if x is greater than y، یعنی این را ما در مثال کار میکنیم. کود ما مثلا این قسم است که بدون کد فقط ما میخوایم یک دو دانه ولیو را، یک دو دانه عدد چی کنیم مقایسه کنیم، شرط ببندیم. مثلا میگیریم ما که انتجر a و a را برابر میکنیم، یعنی دیش یک ولیو اساین میکنیم 20. درست است؟ و اینجا میگیم if اگر a is greater than 20 سی شد نه؟ اگر a از 20 کده بزرگ است بر ما نشان بده سی اوت کو a is greater than چی؟ 20 و بعد اینجا بر ما سیمی کالم. درست است؟ باز میگم if a is less than 20 بعد بر ما چی رو نشان بده؟ سی اوت کو a is less than 20 semicolon. و دیگه میگم اگر if a is equal to 20. درست است نه؟ اگر a برابر است با 20 یعنی مساوی 20 است بعد بر ما سی اوت کو چی را؟ a is equal to 20 و این قسم شده میتونیم که a is equal to a و ایرم سیمی کالم. ایناله اگر ما ایره رن کنیم پروگرام چی میکنه؟ خب ایره ما باید ثبت کنیم که و ایناله ای از این اول پروگرام شروع میکنه میبینه شرط ها را میبینه هر کدام شرط که صحیح بود یعنی میبینیم a is equal to 20. کدام شرط قبول شد؟ اینی آخری. وقتی دوستای عزیز این کد رن میشه پروگرام میای کمپایلر میای خب میبینه a د a 20 ذخیره میکنه. بعد a اینجا f گفتیم، f که یک شرطی است، یک شرط اینا شروع میشه. چک میکنه اینجا a آیا a بالاتر از 20 است؟ نخیر نه، این رو بیخی ایگنور میکنه، رد میکنه. میای دیگه شرط میبینه آیا a کوچک از 20 کده؟ ایرا میبینه بالا میره میبینه نخیر نه کوچک نیست، ایرا هم ایگنور میکنه. آخری شرطی که میبینه درست است با داخل میشه، داخل کد از میره در بلاک و کدام کدی که دیگه ما دادیم او را بر ما چی میکنه؟ نمایش میده. توسط f ما دیگه کارا را هم کردن میتونیم. یک مثال دیگه ما کار کنم اینجا. چی مثال؟ که میگیریم اینجا ما character weak names. درست است؟ برای weak names او ایره ایکوال میکنم تو s کلام. درست است؟
اینا رو میگم if w names is equal to چی m برمه چی کو نشان بده سی اوت Monday. درست است؟ بعد میگم if w week names is equal to t then سی اوت کو برمه چی نشان بده Tuesday. بگویی چند است؟ سه شنبه است. بعد یکی دیگه میگم if w names is equal to s بعد چی نشان بده سی اوت کو it's Sunday. هی درست است نه؟ یک مثال عادی. اینا اگه ما ایره رن کنیم درست است؟ چی رو میده اینجا ما ایره از یاد ما رفته ما دبلیو شده. خب ولی رن میکنه و برما چی نشان میده it is Sunday. از این کورای دیگه از بلاک های دیگه میگذاره و کدام بلاکی که مچ میکنه داخل میشدش و داخل از چی نشده سی اوت یعنی که نمایش بده. چی نمایش بده اینی را it is Sunday. این را ما میتونیم که از طریق cn هم بکنیم. چه قسم یعنی اینجا ما خود گرفتیم که character w names اینجا میتونم مثال میگم سی اوت که برما enter character to show the week name the weekend weekend names درست و ایره توسط cn ما چی میکنیم میگم ایره دا w names ثبت درست است. اینا لباس پس رنش میکنیم که چی میگه اینا میگم enter character to show weekend names. اگر ما چی نشته کنیم اینجا گفتیم که تی نشته کنیم و انتر کنیم ببینیم تیوزدی را با ما نشان میده. بعد کلوزش میکنیم و باز رن میکنیم ایره. اگر ما اینجا چی نشته کنیم ام نشته کنیم بر ما چی ماندی را نشان میده. این بود دوستای عزیز اف و مختلف کارها توسط این ما کدام میتونیم و ما چی میکنیم به کامپیوتر و پروگرام ما شرط میتیم و او مطابق با اون شرطه که اگر قبول شد ترو بود یا نه صحیح بود میره داخل بلاک و بلاک از او که چقدر کودا بود و کلش چی میکنه ران میکنه برام. دیگه دوستای عزیز داریم در رابطه با نام else statements برام میگم. else statement دوستای عزیز جانشته است که use the else statement to specify a block of code to be executed if the condition is false. چی معنی یعنی که وقتی که ما اینجا میریم و قسم مثل قبل و یک انتجر a گرفتیم درست است و اگر ما گفتیم که این را موجا یک ولی هم اساین میکنیم اینجا میگیم if a is equal to 10 درست است و سی اوت که بر ما چی را a is equal to چی a و یک نیو لاین درست است. این 20 میگیریم. خب حالا اگر ما این رن کنیم این رن میشه خب لیکن اینجا خالی است. چرا خالی است؟ بخاطر که ما این سی اوت نگفتیم درست است و هم این شرط چی شد اینجا مچ نشد یعنی سر نخوردم رایش از خاطر خالی این چیز پرنت نشد. دیگه ما میخوایم که یعنی فالس شد. اینجا چی گفته که if the condition is false یعنی اگر وقتی که condition درست نبود بعد چی را بکش. بعد ما اینجا یک کلمه else ذکر میکنیم و اینجا ما میگیم که سی اوت که ما a is equal to چی اینجا هم a میگیم یعنی اینجا ببینیم که ما چی را نشان میده. اگر a مساوی به 10 نبود بعد چی کو بعد برام نشان میده که a مساوی به چی است همون چیزی که هست. چیزی چند است عددش 20 است. دیگه از این طریق ما چی میکنیم از else استفاده میکنیم. اینجا یک مثال دیگه هم داده یعنی به حساب ساعت میگیم integer time درست است is
equal to 20 یعنی که 20 بجه یعنی که 8 شب نشد 8 شب میه. درست است؟ این حالا میگیم که if time is less than 10 درست است، اگر از 10 بجه به پایین بود یعنی ساعتهای 10 و از 10 پایین بود میره بیا با مساوی هم کنیم یا مساوی و 10 پایین بود سی اوت که برمان نشان بده چی؟ good morning. درست است؟ برام چی بگو؟ good morning بگو و else چی؟ else بگو سی اوت good evening یعنی که شب بخیر. چون 20 یعنی 20 بجه که است به حساب 24 ساعته 20 که است 8 شب میه و اگر از 10 مساوی بود و یا کمتر بود یعنی 9 بجه بود و 8 بجه بود بعد چی بگو برام good morning بگو. اگر نه بعد غیر از او برام بگو good evening. اینا رو ببینیم کدامش صحیح میه. good evening چون 20 بجه است نه 10 بجه یا از 10 پایین نیست. اگر ما یه قسم کنیم که یعنی از یوزر اینپوت بخوایم in danger سی اوت بگیم enter the time درست است و توسط سی ان بگیم ایره the time save کو. این حال باز میبینیم اگر ما 10 خودش و یا 9 بجه اگه بتم میگه good morning. درست است؟ و یا اگر ما 20 بتمش اونو چی میگه good evening میگه. خب دوستان عزیز ای بود else statement و امثالی ما میتونیم دیگه مثالا رو هم کار کنیم. خب دوستان عزیز این ویدیو همینجا استاپ میکنیم و انشالله ویدیو بعدی ما که عنوان دیگه ما else if هستک وقتی که ویدیو طولانی میشه و نمیخوایم که ویدیو طولانی شه و خسته کن شه و فقط همین در حدود 10 دقیقه و 15 دقیقه حداقل باید باشه یک ویدیو که وقتی که اگر باز زیاد شد خسته کن میشه. انشالله در ویدیو بعدی ما else if مفصلا دربارش گپ میزنیم و اگزمپل هم درش کار میکنیم. تا ویدیو بعدی انشالله خداوند یار و مددگار شما.